این بنایی که میبینید همه جا میگن مسجد، ولی مسجد نیست، حسینیه امیر چخماق. بچه این مجموعه رو مال قرن نهمه و جالبه، فکر کنم توی اون دوره من ندیدم شبیه این جایی باشه که یک مجموعه بسازن که هم فرهنگی باشه و هم تجاری. سر اسمش هم خیلی صحبته، خدایی از تابلو زده چخماق، توی اینترنت جایی میگن چخماق، توی موزه آب یزدی بودیم نوشته بود چقماق، یعنی این خیاقه، این دوتا کلمه هزار یه داستان توش داره. بعد این قسمت هایی که اینجا میبینید مال این بوده که مثل سالن های اپرا و اینا مراسم مذهبی که اینجا برگزار میشده اینجا میشستن و این مراسم رو میدیدن. این طبقات بالاتر خب مال اشراف، شاهزادگان و کسایی بوده که سمت بالاتری داشتن. این طرف میدون بادگیر آب انبار 5 بادگیر رو میبینید و عرضم به خدمتتون در کنار میدون این نخلی که میبینید تقریبا 100 سال قدمت داره و برای مراسم‌های مذهبی قبلا استفاده نمیشد، اما جدیداً دوباره دارن ازش استفاده میکنن. بچه سید جلال الدین مشهور به امیر چخماق این میدان رو استارت میزنه، خود میدان رو میسازه، ولی متاسفانه عمرش به دنیا نیست و اینجایی که شروع میکنه ساختن قصدش این بود که یزد رو گسترش بده، یعنی بیرون شهر بوده اینجا و اومده اینجا این میدون رو زده و الان یه جورایی شده مرکز یزد و همسرش ستی فاطمه کار این میدون رو اون ادامه میده و این بناهایی که در اطراف این میدون ساخته شده کار اون بوده. اهدایی آقای مهندس محمدی، مهندسش خیلی مهمه. خب بچه اومدیم زورخانه و آب انبار 5 بادگیر که یکیشو الان تو راه دیدیم، یکیش هم پایینه، بریم ببینیم. طبقه این همکفشو زورخونه کردن.
حقیقتا فکر نمی‌کردم یزد انقدر گنگی باشه. یعنی ما الان نمیدونیم واقعا اینی که داریم الان فیلم می‌گیریم و شاید وسطش بفهمیم ما، ولی الان نمیدونیم واقعا مسجد امیر چخماقه یا مسجد دیگه است. ولی حدسم اینه که مسجده. یعنی مسجد امیر چخماقه، مسجد که مسجده. جمهور قشنگ اینجا رو جمهوری کردن. حالت زنبوری های دیواره قشنگ مهر گذاشتن راش. حالت جامهریش کرد، مهر گذاشتن. خب از مجموعه امیر چخماق یه مقبره ستی فاطمه مونده، اونم پیدا کنیم بریم ببینیم تا ویدیو این مجموعه هم تموم بشه. یخ. خب اومدیم به آرامگاه یا مقبره اولیا حضرت ستی فاطمه. اونجا که بگید متاسفانه بسته است. حالا بسته بودنش یه طرف، من نکنم اینجا چی کار میکنه، چگونه آمده و چگونه خواهد رفت. میگم از شهر یزد، میراث فرهنگی یزد واقعا جای تعجبنده همینه. اینکه ساعت اکثر موزه ما رفتیم با جای تاریخی شکرم با این چراغانیت مثل آبنبار کوشکنو که اونم ما موفق نشدیم ببینیم. یه شماره گذاشته دم در، اونم 3 بار زنگ زدیم، آخر با نیم ساعت دیگه میاد. یه ساعت نشستیم نیومد. واقعا از شهر یزد، شهر تاریخی، همچین رسیدگی. مرسی که همراه ما بودید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوهای دیگه بدرود.